خدا شاهد اینها خامنه‌ای و خمینی و اینا را معصوم نمیدانند، چون اگر ادعای عصمت برای اونها بکنن دیگر مفتضح میشن. این کدام منتی بر ما ندارن که میگن ما معصوم نمیدانیم یا اینها. بله، یا خب شما اگر میتونستید ادعای عصمت بکنید برای خامنه‌ای ادعای عصمت میکردید. قول آقای مصباح یزدی هم معروف و مشهور است که میگوید که من آقای خامنه‌ای را در تدبیر شبیه معصومین علیهم السلام میدانم. خدا لعنت بکنه کسی را که غیر معصوم را به پای معصوم میکشند به خاطر طلب دنیا. شما ادعای عصمت نمیتونید بکنید، چون این گذشته اینها معلومه. بله، علمایی که بله گذشته این را در حمام منصوری میدانند اونها هنوز زنده هستند. کسانی که گذشته این را دیدن در حمام منصوری هنوز اونها زنده هستند. تو چطور میتونید ادعای عصمت کنید کسی که هنوز شاهدان حمام منصوری هنوز